خب رسیدیم به بخش درآمد از بازار رمزارزها. خب تویی که اومدی این دوره رو تهیه کردی و میخوای درآمدی رو از این بازار داشته باشی، تو بخش اول ما ترید کردن و سرمایه گذاری کردن تو این بازار رو باید یاد بگیریم. ترید کردن همون خرید و فروش کردن توی بازاره، ولی فرقش با سرمایه گذاری که داریم میگیم اینه که ترید و معمولا توی بازار به معنای این میشناسن که کوتاه مدت خرید و فروش کردن رو کلن میگن ترید کردن، ولی خب هولد و سرمایه گذاری به معنای خرید و فروش در زمان بلند مدته. یعنی مثلا تو یک رمز ارزی رو میخری و 1 ساله بهش نگاه میکنی، 2 ساله بهش نگاه میکنی. به این حالت میگن خب سرمایه گذاری کردن، به این حالت میگن هولد کردن. خب ولی تویی که اومدی و ترید کردن رو یاد میگیری، دیگه تو نباید شبیه یه آدم معمولی بری و یه ارزی رو بخری و 1 سال همینجور بهش نگاه نکنی. ببین این دیدگاه رو کلن از ذهنت بذار کنار که مثلا تو یه رمز ارزی رو بگیری و بلند مدت نگه داری و بگی حالا میره بالا دیگه، ایشالله مثلا میره بالا. خب ما اینجور چیزی رو نداریم. کسی هم بهت گفت برو فلان رمز ارز رو بخر، اول تو باید فاندای اون رمزارز رو بررسی کنی، تو باید نمودار اون رمزارز رو برای بلند مدت چک کنی، بعد اون رمزارز رو بخری برای زمان بلند مدت اون رو نگه داری و ازش سودی رو به دست بیاری. پس فرق ترید کردن با سرمایه گذاری این شد که ترید کردن یعنی لحظه‌ای خرید و فروش کردن، سرمایه گذاری و هولد کردن یعنی بلند مدت خرید و فروش کردن. توی بازار کلا به این معنا پس میشناسنش، ولی من خودم اصلا این سرمایه گذاری و هولد کردن رو به همون معنای ترید کردن میشناسم، چون تو باید بلند مدت خرید و فروش کردن رو کامل بررسی کنی و همینجوری چشم بسته نری و رمزارز رو خریداری نکنی. پس ما اسم سرمایه گذاری و هولد کردن رو میذاریم ترید در زمان بلند مدت یا بلند مدت خرید و فروش کردن. پس تویی که این دوره رو برای این که تو تریدر بشی یاد گرفتی، یه سرمایه گذار موفق هم خواهی شد، چون دیگه تو قرار نیست همینجوری سرسری خرید و فروش کنی برای بلند مدت. حتی سرمایه گذاریت هم باید اصولی بشه. پس این دو مورد رو با هم بررسی کردیم، ترید کردن و سرمایه گذاری کردن یا همون هولد کردن. حالا یه چیز باحالم بگم، ما یه بحث استیک کردن رو داریم تو صرافی ها. خب تویی که اومدی داری سرمایه گذاری میکنی، اول بررسی کردی، فانداشو بررسی کردی، نمودارشو بررسی کردی و میخوای حالا بلند مدت یه رمزارزی رو بخری. یه بخشی رو داره صرافی به نام استیک کردن. کسی که میخواد بلند مدت یه رمزارزی رو بخره، خب اول دیدگاهش رو مشخص میکنه، اول بررسیش میکنه رمزارزو در نمودار بلند مدت، همون ترید بلند مدت ها. حالا ما همون میگیم مثلا سرمایه گذاری یا هولد کردن. اول بررسیش میکنه و بعد از بررسی هایی که کرد به میزان زمانی که لازمه اون رمزارز رشد کنه، میره اون رمزارز رو استیک میکنه. استیک چیه؟ دیدین دیگه تو بانک خودمون مثلا پولی رو میذاریم، میگن آقا در 1 سال ما به شما 10% سود میدیم. استیک کردن در صرافی هم دقیقا همین معنی رو داره. شما یه رمزارزی رو میذارین اونجا، حق برداشتم نداری، اگه بخوای برداری یه جورایی سودات از بین میره و اون درصد سودی که باید بهت تعلق بگیره از بین میره. پس تو استیک میکنی رمزارزو 1 ساله، 6 ماه، مثال میگم 2 ساله. خب بعد از این استیکی که تو انجام میدی بهت نمیاد دلاری ماهانه سود بده ها، درسته برات واریز میکنه اونا رو، تو ولی حق برداشت نداری. تو 1 ساله بهت باید 10% بده، این رو بهت پرداخت میکنه و به این مدل سود گرفتن میگن استیک کردن ارز. پس تویی که
داری سیو میکنی پولاتو برای 1 ساله سرمایه گذاری میکنی، تو بخش استیک هم میتونی یه درآمد جداگونه‌ای داشته باشی و سود جداگونه‌ای داشته باشی و یادت باشه قرار نیست به دلار پرداخت کنن ها. از همون رمزارزی که دادی از همون بهت پرداخت میکنن. بخش استخراج، دید جلسه قبل در مورد بلاک و بلاک چین بهت گفتم. توی شبکه بلاک چین بلاک تولید کردن رو خب میگن یه جوری استخراج کردن. چرا؟ یک سری دستگاه ها داریم که تو شبکه بلاک چین شروع میکنن به تولید بلاک. وقتی بلاک رو تولید میکنی تو شبکه بلاک چین، به ازای اون بلاک هایی که تو تولید میکنی به تو شبکه پاداشی رو پرداخت میکنه. این دستگاه ها شروع میکنن به تولید بلاک. پس اشخاصی هستن میرن این دستگاه رو خریداری میکنن، خب برق زیادی رو هم مصرف میکنن این دستگاه ها. احتمالاً شنیدین دستگاه هایی که دارن ماین میکنن رو کلاً منظورش استخراج کردن رمزارزها. پس یک روش رو داریم با حالت اینکه تو از این بازار به صورت استخراج کردن میتونی پس درآمد داشته باشی یا همون ماین کردن. یه شخصی هست حالا مثلا یه سرمایه تو دستشه، هم به بزرگ شدن بازار کریپتو اینجوری کمک میکنه، هم به درآمد داشتن خودش. پس دیدین که صرافی‌های زیادی دارن به وجود میان. صرافی زدن سرمایه زیادی رو قطعا میخواد و افرادی که سرمایه تو دستشون هست و این بازار رو میشناسن میتونن صرافی رو بزنن. و من و تویی که اومدیم خرید و فروش کنیم تو بازار کریپتو، یک کارمزدی رو خب داریم پرداخت میکنیم، یک کارمزدهای ریزی رو. این صرافی ها از کارمزدهای ما به درآمدی خب میرسن. پس این هم یه بخش از درآوردن درآمد از این بازاره. پس افرادی که سرمایه زیادی دارن میان صرافی میزنن و از خرید و فروش های افراد سودی رو به دست میارن. پس ایجاد صرافی تو این بازار هم برای بعضی از افراد که سرمایه دستشون هستش باعث سودآوریه و سود کمی هم البته نیست. یعنی من مثال صرافی بزرگ بایننس توی 3-4 سال شد صرافی بایننس. منظور از میگم بایننس اینه که تو بازار کریپتو بزرگترین صرافی که داریم بایننسه. در عرض 3-4 سال رسوند خودشو به رتبه 1 جدول و اصلا هم به این سادگی ها نیست. تو اگر سرمایه زیادی دستت باشه و بتونی صرافی خوبی رو ایجاد کنی، قطعاً میتونی به یه درآمد فوق‌العاده‌ای برسی. ما با این موضوع هم خب کاری نداریم، ما که نمیخوایم صرافی بزنیم. بریم بخش برنامه نویسی. ما یه بخشی رو داریم تو بازار کریپتوکارنسی. افرادی هستن که میان روی رمزارزها فعالیت میکنن. فعالیتی که میکنن اینه که میان یه رمزارزی رو درست میکنن، یک توکنی رو معمولا درست میکنن که به ازای فعالیت شما برای یک کاری یک پرداختی رو انجام میدن. مثال توکن ها. میخوام این مثال توکن هایی که میزنم و با نام نباشه تا تبلیغی برای توکنی بشه. ببین ما الان توکن هایی رو داریم به ازای مثلا بازی کردن به شما پرداختی دارن. ما الان رمزارزهایی رو داریم به ازای پیاده روی به شما پولی رو پرداخت میکنن. خب و این برای فردیه که برنامه نویسی بلده و میتونه با تغییر کدها روی شبکه بلاک چین رمزارزی رو درست کنه که یک درآمدی رو خب برای اون فرد داره. ببین منی که میام توکنی رو درست میکنم، مثال میگم، نگم منم، خب مثال شخصی که میاد توکنی رو درست میکنه، خب براش خب یه درآمدی هست. چی؟ مثال 30% فعلا دست خودشه، بعد داره مثلا 70% رو میبره تو بازار میفروشه و به ازای اون خدماتی که میده مردم بهش اعتماد میکنن و یه اون 30% که دستشه به یه درآمد فوق‌العاده میرسه. شما فکر کنید یه سرمایه گذاری کرده روی اون 30% که دست خودش نگه داشته. در مورد این موضوع حتما جلوتر میگم که یه رمزارز ممکنه 1-2 نفر مثلا نصف اون سهام اون رمزارز رو داشته باشه. پس کسی که توکنی رو میزنه به یه سرمایه فوق‌العاده‌ای میرسه اگر اون توکن کارش بگیره و برنامه خوبی داشته باشه.
پس کل این موضوع هم به بخش برنامه نویسی مربوط میشه. کسی که برنامه نویسی بلد باشه میتونه از این بخش بازار درآمد داشته باشه. از بخش درآمد از بازار کریپتو ما مخصوصاً بحث ترید و سرمایه گذاری رو با هم دیگه باز میکنیم و مطمئنم تویی که داری این دوره رو میبینی بعد از این که ترید کردن رو یاد میگیری یه سرمایه گذار موفق هم خواهی شد. بخش درآمد از بازار رمزارزها رو گفتم حدودی بهتون بگم که افرادی هم هستن استخراج میکنن، صرافی زدن، برنامه نویسی بلدن و دارن توکن میزنن، خب، و دارن کارهای مختلفی رو تو بازار انجام میدن. ولی ما قراره ترید و سرمایه گذاری رو با هم دیگه یاد بگیریم.